مورد بعدی بحث استفاده از ویتامین ها و در واقع آنتی بیوتیک هاست. سلام. امروز میخوام در رابطه با تب حمل و نقل یا شیپینگ فیور نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. تمامی مطالبی که در رابطه با نقل و انتقال دام در واقع صورت میگیره مربوط به استرس هایی هست که در همین نقل و انتقالات به خود دام وارد میشه. خصوصا اگر گاو شیری رو شما در نظر بگیرید وزن بالایی دارن، موقع نقل و انتقالات دچار استرس های بیشتری میشن، تب بیشتری رو در واقع میگیرن. اینها دو تا عامل خیلی مهم که در واقع اینها درگیر میشن، 2 هفته بعد از سفر طولانی اینها رو در واقع درگیر میکنه. اگر به مقصد رسیدن بحث پاستورولای تنفسی هست یا رینوتراکیت هست، اینها رو ما باید مد نظر قرار بدیم. بیماری های در واقع باکتریایی و بیماری های ویروسی هستن، اینها خطرناک هستن. موقع حمل و نقل دام اینها رو حتما باید دوستان مد نظر قرار بدن که من دونه دونه اینها رو خدمت عزیزان عرض میکنم. یکی از اینها تب هست. دام ها بعد از معمولا یک حمل و نقل طولانی دچار تب میشن، دچار استرس میشن، دچار کوفتگی عضلانی میشن، عضلاتشون در واقع درد میکنه. به خاطر ساعت ها، شاید 13-14 ساعت اینها سرپا بایستن و سرپا ایستادن ها اینها رو دچار استرس میکنه و جا و مکان اینها رو هم ما باید دوستان ببینید رعایت کنیم. خیلی از دام هایی که منتقل میشن از یک مبدعی به مقصدی منتقل میشن، اینها ماشین هایی هستن که مجوز ندارن، اینها مورد تایید سازمان دامپزشکی نیستن. اینها در واقع دام هایی هم که ما منتقل میکنیم بدون مجوزگاه هم منتقل میشن، بدون هیچ گونه در واقع اطلاعاتی که در مورد حمل و نقل دام ما باید داشته باشیم. اینها رو همینجوری در واقع تلمبار میکنیم روی هم و به شهرهای دیگه و استانهای دیگه اینها رو ما ارسال میکنیم. سعی کنید که در مورد انتقال دام و در مورد نحوه انتقالشون این مطالب رو دوستان یاد بگیرن و این مطالب رو در انتقال دام خودشون به مرحله اجرا در بیارن. اولا اینکه سعی کنید مجوز رو حتما از دامپزشکی بگیرید. دوما شناسی دام ها رو حتما از طریق سایت بگیرید. سوما شماره پلاک رو که دامپزشکی میده حتما نصب کنید و بعد از نصب کردن اینها رو به استانهای دیگه و یا شهرهای مجاور خودتون انتقال بدید. اینها رو حتما مد نظر قرار بدید. آیا دام قبل از رفتن غذا بخوره یا نخوره؟ شما در مورد دام‌های سنگین مثل گاوهای شیری یا گوسفندان سعی کنید قبل از اینکه دام رو بخواید منتقل کنید یا حمل و نقلشون رو اقدام کنید 1 روز یا 2 روز 48 ساعت قبل از اون وارد قرنطینه کنید که خدا نکرده بیماری خاصی نداشته باشن، مشکلات خاصی رو نداشته باشن و سعی کنید 1 وعده غذا هم به اینها بدید. اگر شما برای دام‌های خودتون 1 وعده غذا و آب بدید، اینا میتونن تا حدود 500 کیلومتر 600 کیلومتر اینها میتونن دوام بیارن و در واقع اینا میتونن به راحتی این سفر رو اگر ما شرایط رو براشون فراهم کنیم اینها رو میتونن در واقع تحمل کنن. بحث تراکم هست دوستان، حتما سعی کنید تراکم دام خودتون رو مد نظر قرار بدید. برای گوسفندان تراکم 40 سانتی متر برای هر رأس گوسفند رو در نظر بگیرید. برای دام‌های سنگین گاوهای شیری سعی کنید که 1.40 1.300 متر رو حتما در نظر بگیرید. تراکم به صورت فشرده نباشه. سعی کنید در ساعات گرم و ساعاتی که تنش دمایی داریم ما اینها رو روانه شهرهای دیگه و استانهای دیگه نکنید و خودتون هم سعی کنید اگر دامی خریداری کردید در این زمانها اجازه ندید دام رو براتون ارسال کنند. در دماهای خنک، در دماهایی که واقعا دام استرسی در اون دماها نداره سعی کنید اینها رو مد نظر حتما قرار بدید. موضوع بعدی بحث سرپوشیده بودن یا سرباز بودن ماشین ها هست. اینها رو هم دوستان رعایت کنن که اکسیژن و هوا حتما وارد ماشین ها بشن و جریان داشته باشه که بتونید شما دامتون رو به راحتی منتقل کنید. مورد بعدی بحث استفاده از ویتامین ها و در واقع آنتی بیوتیک هاست. نظر خود من همین هست که اگر خواستید دام رو منتقل کنید سعی کنید یک ویتامینی رو شما تزریق کنید یا اکسیژت رو در واقع بتونید آنتی بیوتیکی رو هم تزریق کنید که دچار استرس
در واقع حمل و نقل نشن، تب حمل و نقل نشن که این استرس ها در واقع تلفات بیشتری رو برای دام شما به وجود میاره. و این استرس ها و این حمل و نقل اگر به همراه از شیرگیری یا وینینگ باشه، شما اگر دامی رو میخواید وارد فارم خودتون بکنید، این گوساله هایی رو میخواید وارد فارم خودتون بکنید، یک بحث از شیرگیری هم هست. ممکنه همون لحظه شما بخواید که اینها رو از شیر بگیرید، این استرس بیشتری رو برای دام شما وارد میکنه. بحث کوفتگی ها هست، اینها رو باید مد نظر قرار بدید. بحث افتادگی از ماشین هست، سعی کنید جایگاه ها رو طوری تنظیم کنید که دام ها بتونن به راحتی سوار بشن یا پیاده بشن. من خودم به شخصه دام هایی رو دیدم که موقع سوار شدن یا پیاده شدن اینها افتادن و شکستگی پا و شکستگی استخوان در اینها دیده شده. اینها رو موقع حمل و نقل دوستان سعی کنن که مد نظر قرار بدن. اگر دامتون به مقصد رسید، اینها رو سعی کنید که شما در یک جایی ثبت کنید، قرنطینه کنید. بعد از قرنطینه شدن و بعد از اینکه مطمئن شدید هیچ گونه مشکلاتی رو برای فارم خودتون به وجود نمیارن، اینها رو سعی کنید بعد از قرنطینگی وارد فارم کنید و در فارم خودتون مورد استفاده قرار بدید. مورد بعدی هم بحث ناهمگونی در دام هست. اگر ببینید شما دام‌های کوچیک با بزرگ رو یا دام‌های ریز با دام‌های درشت رو بخواید با همدیگه منتقل کنید، باز مشکلاتی رو برای خودتون ایجاد کردید. اگر گوساله‌ها رو در کنار گاوشیری بخواید انتقال بدید، حتما ممکنه دچار خفگی بشن، گاوها روی سر هم بیفتن یا خودشون پاهاشون لیز بخوره بعد بیفتن زمین و مشکلات شکستگی پا برای دام‌های خودتون به وجود بیاد. اینها رو حتما سعی کنید که کف ماشین ها رو طوری در نظر بگیرید که این مشکلات و لیز خوردن ها هم در دام خودتون و در ماشین و در وسایل حمل و نقل براتون به وجود نیاد. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید، سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر نظری در این مورد داشتید حتما برامون کامنت کنید تا بتونیم در اسرع وقت به دوستان پاسخ بدیم. خیلی ممنون، خدا نگهدارتون.